سلام، خوش اومدید به کانال خودتون. یه ویدئوی جذاب دیگه، ادامه سلسله ویدئوهای بهترین سریال‌های تاریخی کره‌ای. من خودم همین الان اول بهتون میگم که سریال 57م از نظر تاریخی مجد گیونگ سونگ رو ندیدم، سریالی که همین اول بهتون معرفی کنم، و 24می کشور من عصر جدید رو دیدم. قشنگ بوده، حتما ببینید. گیونگ سونگ کریئتور ژات سانگ ثروتمند به عنوان جذابترین مرد اطراف بوگچون در گیونگ سونگ شناخته میشه و همچنین منبع قابل اعتمادی از اطلاعات در اطراف منطقه است. استعدادهای او از جمله توانایی واکنش سریع به موقعیت‌ها، بینش دقیق و اجتماعی بودن او را به موقعیت فعلیش رسونده. او با شخصی به نام یون چون درگیر میشه که باعث میشه اولویت‌های خودش رو به عنوان یه انسان دوباره ارزیابی کنه. همینطور مربوط به دهه 1920 و همون تهاجم ژاپنی‌ها به کره میشه. این سریال 2 فصل داره که فصل اولش در سال 2023 تموم شده و فصل دومش تو دفترم نوشتم که دقیقاً 6 مهر به فضا میره. 6 مهر کی؟ یکی از جدیدترین سریال ها، ولی واقعیت اینه که خیلی نمیشه تاریخی حسابش کرد. هان سوهی پس از آسیب دیدگی در حین فیلم برداری به خاطر چشمش از فیلم برداری کنار گذاشته شد و برای مدت زیادی از میادین دور بود. این یه واقعیت جالبیه که خیلی فیلم برداری ها هستن که یه اتفاقات اینجوری هم داخلشون میفته، به خصوص فیلم و سریال های تاریخی کره‌ای. به هر حال اگه با علاقه‌مندید، یعنی به همون هان سوهی نه پیمان معادی، میتونید سریال های The World of the Married 2020 و My New 2021 رو هم ببینید. به نظر میرسه یکی از رفرنس های تاریخی واحد آزمایش مرموز منچوری هست که مربوط به ارتش یا واحد ارتش 731 ژاپن میشده که در قسمت اول بهش اشاره میشه. از نظر نویسنده این سریال انتخاب بازیگران اصلی زن و مرد پارک سئو جون به دلیل احساسات ضد ژاپنی که میتونسته وجود داشته باشه این بازیگرا در چشم ژاپنی ها منفور بشن. در حال با هم دیگه میخوان ارتباط داشته باشن، برن بیان، ممکنه دوستای ژاپنی داشته باشن، میخوان اون کشور سفر بکنن یا بخوان حتی در فیلم و سریال‌های ژاپنی بازی بکنن، چون جدیداً خیلی از بازیگران کره‌ای در فیلم و سریال‌های چینی یا ژاپنی هم حضور پیدا میکنن به دلیل اینکه سیستم استعدادیابی کره‌ای ها ظاهراً خیلی پیشرفت کرده و خیلی بازیگران با استعداد زیاد و پرشماری رو پیدا کردن که دیگه جا پیدا نمیشه برای حضور در فیلم و سریال‌ها. اما به دلیل دستمزد بالا، گیرایی داستان و فانتزی بودن ماجرا تحمل کردن و به هر حال متحمل بازی در چنین سریالی شدن. پارک سئو جون یکی از جوانای هوارانگه که در سریال منو بکش خلاصم کن درخشید و در سال 2025 منتظر گیونگ 2 Waiting for گیونگ 2 2025. آیا کارگردان محصول تاپ لول دیگری برای ارائه داشته؟ 100% که اگر نداشت نمیتونست همچین سریال جذابی رو به ما تحویل بده. It's okay to not be okay که من فعلا 2 قسمتش رو دیدم و این سریال 2019. خب برسیم به سریالی که من خودم دیدم. به همون دوران معروف اوایل چوسان برمیگرده. سریال شماره 13 مون از نظر تاریخی تا حدی هم تخیلی هست، یعنی کاملا تاریخی نیست. 2 دوست به دلیل اختلاف نظر درباره مفهوم کشور من شمشیرهای خود و افکار خودشون رو به سمت یکدیگر نشانه میرن. این 2 دوست با هم بر سر تاج و تخت نمی جنگن، بلکه با هم می جنگن که بتونن چه کشور عالی درجه 1 داشته باشن، کشور رو عوض بکنن به دلخواه خودشون. این سریال در شبکه JTBC پخش شد که یکی از شبکه‌های جدید کابلی هست که در کره چند سال اخیر اومده و داره رقابت میکنن با شبکه‌های دولتی یا سایر شبکه‌های کابلی که در کره هست و خیلی هم محبوب شدن. اگر فکر میکنید که این شبکه هیچ سریال محبوب دیگه ای نداره، کاملا در اشتباهید. سرچ بکنید JTBC میاره، برای من این کارو براتون کردم. این شبکه 14 ساله که عمر داره و فقط 7 تا تاریخی بیرون داده، ولی از حیث کیفیت چیزی کم نداره از شبکه‌های رایگان مثل SBS، KBS و MBC. اون 7 تاریخی عبارتند از ملک اینسو 2012، جنگ گلها 2013، خدمتکاران 2015 قشنگ ببینید جزو لیستمون نیست، آینه جادوگر 2016 این هم قشنگ ببینید جزو لیستمون نیست، کشور من عصر جدید 2019، آژانس ازدواج چوسان 2019 اینم من ندیدم. و سریال جدید افسانه‌ای خانم اوک
اگرچه لی بانگ وون نقش فرعی محسوب میشه، ولی به دلیل بازی فوق‌العاده جانگ هیو که برای دومین بار نقش لی بانگ وون رو بازی میکرده به شدت فیچر میشه و فوکس داستان و فوکس سریال روی او میفته و کاریزمای شخصیتش اینجور تداعی میکنه که انگار سریال داره حول محور او میچرخه. اما لی بانگ وون در اصل کی بوده؟ سومین پادشاه چوسان که در حقیقت سلسله خانوادگی لی رو محکم کرد. پدرش از اول نمیخواست پادشاه بشه و به دلیل حکومت نظامی و اون افکار وزیرش که در واقع مغز متفکر اصلی انقلاب کشور کره و تبدیلش از گوریو به چوسان بود، تحت تأثیر او میاد حکومت رو قبول میکنه و چون فرزندان خیلی متعددی داشته، لی بانگ وون که یکی از فرزندان بود که پادشاهی بهش نمیرسیده، تصمیم میگیره که امور دست بگیره، برادران رو از بین ببره و چندین و چند فیلم و سریال تاریخی در همین مقطع ساخته شده. جدیداً هم یه سریال جدید ساخته شده که من دارم میبینم، حالا اسمش فکر کنم ملکه تاج داره. اینجور نبود که خیلی ادعای پادشاهی داشته باشن. لی بانگ وون هم بیشتر میخواست اساس سلسله رو محکم کنه، اساس پادشاهی رو محکم بکنه و این که با طرحهای جون و جون و طرفدارانش که حزب روشنفکر محسوب میشدن و از همون اول میخواستن دموکراسی و حکومت مردم بر مردم رو بیارند بالا، مخالف بود و این مخالفت به این دلیل بود که میگفت هم کشور از هم میپاشه، من به خاطر کشور میخوام کار بکنم حداقل در ظاهر، و هم خودش خیلی به پادشاهی علاقه داشت. میگفت اگر اینا همه تونستن پادشاه باشن در این همه زمان، چرا من نتونم این کار بکنم؟ او اولین پادشاهی بود که یک فیل رو که از کشورهای دیگه اومده بود رام میکنه. علاقه داشته به کارهای تفریح اینجوری، حتی به کارهای شومانند علاقه داشته. مثلا یه ملخ رو به دلیل خوردن غلات مردم که ملخ افتاده بوده به جون گندم و محصولات مردم، یه ملخ رو زنده قورت میده و خلاصه بهشون میگفت نهار خیردی. بخشی از آهنگ متن شکارچیان برده، سریال شکارچیان برده، در ابتدای سریال وقتی لی سونگی وارد میشه پخش شد و بعد از اون در بهترین قسمت سریال که قسمت 6 هست از نظر مخاطبین دوباره این آهنگ تکرار شد. همه بازیگران در راستای سناریو و داستان بازی‌های فوق‌العاده‌ای دارن. حتی بازیگر 3 ساله نازمون، استعاره‌ها و دیالوگ‌های تاریخی کاملا به شکل آکادمیک ولی به شکل محاوره‌ای هستن. باعث میشه حوصله مخاطب سر نره، احساس نکنه خیلی مصنوعی شده. ایراد ریزی به طولانی بودن غیر ضروری در برخی صحنه‌ها وجود داشت، اما تکنیک کارگردان بیشتر جای خالی را پر می‌کرد. در بعضی جاها که دقت بکنید نحوه گرفتن شمشیر اشتباهه، چون در اون زمان هم به شدت به آیین کنفوسیوس پایبند بودند. برای همین معروف بوده که مردان دست چپ خودشون رو بالا بگیرن. قانونای عجیب غریبی خلاصه همه دین‌ها وجود داره دیگه. این سریال همونطور که کارگردانش اذعان کرد بیشتر بر مردم پشت صحنه فوکس داره تا بر شخصیت‌های اصلی. برای همین هم از نظر تاریخی کاملا دقیق نیست، ولی خیلی جذابش میکنه این رویه متفاوتش با بقیه سریال هایی که به خصوص مربوط به این دوره تاریخی هستن. بریم سراغ پارت خوشمزه بازیگرا. تکواندو کار میکرد و حتی از یه دانشکده ورزشی هم بورسیه گرفت، ولی به خاطر بازیگری اونا رد کرد. او در دانشگاه ملی هنر کره تحصیل کرد و در نهایت مدرک بازیگریش از اونجا گرفت و برای مدت کوتاهی هم مدل لباس بود. او برای سریال عاشقانه دمای عشق برنده بهترین بازیگر شایسته سال شد. بعد از سربازی در سال 2023 در دونای عاشقانه بازی کرد. وودو هوان ولی خیلی محبوبتر و پرکارتره، همون نام سونهی عصر جدید. او در فیلم خشم مقدس قبل از سربازی اولین نقش اصلی خودش رو در سینما بازی میکنه، اما بعد از سربازی در چند تا سریال مهم نقش اصلی رو داشت. وکیل چوسان، سگ‌های خونی که فصل دومش سال 2026 میاد و آقای پلانکتون. خان هیجای اگرچه در روند سریال و اون سناریوی مرد سالارانش که البته طبیعی هم هست مربوط به اون زمان خیلی بازیگر نقش اصلی محسوب نمیشه، ولی برای تلطیف داستان و رسوندن ماجرا به تعادل نقش بسیار مهمی رو این وسط بازی میکنه. او رقصنده گروه AOA هم بود که اولین آلبوم خودش رو در 2012 بیرون داد. مغازه چراغ فروشی آخرین سریال موفقی هست که درش بازی کرده و جزو سریال جدید و محبوب محسوب میشه. خب این از ویدیو امروز. میدونم که خیلی کوتاه بود، حتما کامنت بذارید و بگید کدوم سریال رو دیدید یا کدوم رو دوست دارید ببینید. درود به همگی تا ویدیو بعد. چقدر سریع صحبت میکنم.